شب مظهر نور خدا، شب مظهر آیه‌ای از محشر. آقایی اومده که با اومدنش شده جلوه‌گر حیدر. حیدر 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 حیدر. ای دین و دنیای من، وجه الله الاحسن، امامتت مبارک، حجت ابن الحسن، حجت ابن الحسن. میرسه امشب به خاک دلامون، بوی بهار و بوی خوش بارون، شیدای شیدا دلای بیتاب و بارون بارون چشمای غزل خون. پاییز زرد دلهای ما نوبهاره، سرسبز دنیا رحمت خدا سرشاره. تا سحر امشب چشم آسمون بیداره، وقتی ستاره خوابیده توی گهواره. اومده پا گذاشته رو هرچی غمه تو دل پدر و مادر، اومده پا گذاشته رو هرچی غمه تو دل پدر و مادر. اومده نفحات حسین و سلاله فاطمه و حیدر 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 حیدر. ای دین و دنیای من، وجه الله الاحسن، امامتت مبارک، حجت ابن الحسن. نزد حالا ز خود عالم زر، دو سه خط مدح مولا امیرالمومنین یه شناختی کنیم با هم. ایام عید الزهرا دل بیبی شاد بشه. نزد حالا ز خود عالم زر، نظر انداختن اهل نظر، بین خوبان دو عالم یک سر. همه گفتن به دوران دیگر، نیست شخصی ز علی بالاتر. ها علی بشر کیف بشر. صاحب لوح و قلم کیست؟ علی. صاحب لوح و قلم کیست؟ علی. سردم تیغ دو دم کیست؟ علی. عرب و عشق عجم کیست؟ علی. حج و حاجی و حرم کیست؟ علی. از کرامات علی فیض ببر، ها علی بشر کیف بشر. ناره حیدری، ناره حیدری. یا آقا جان، ها علی بشر کیف بشر. علی چگونه بشریه؟ این علی بشر هست، آدم هست، انسان هست، ولی چطور آدمیه؟ در نگاهش زر و زیور هیچ است، مکر دنیای مزور هیچ است. پیش این هیمنه لشکر هیچ است، روی انگشت علی در هیچ است. خیبر افتاد
به پای حیدر خیبر افتاد به پای حیدر ها علی بشر کیف بشر از خودش اصل و نسب داد به ما از فدک چند رتب داد به ما ایدی ماه رجب داد به ما در نجف جلوه رب داد به ما در حرم داد زدم وقت سحر ها علی بشر کیف بشر جمع شد بین وجودش برکات خنده و اخم علی حی و ممات ذوالفقار است به کف یا که صراط آی مردم به جمالش صلوات علی کی بادشاہی ہے علی کی بادشاہی ہے علی اسم الہی ہے ہر ایک میزان میں تولا علی کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا علی مولا جمع شد بین وجودش برکات خنده و اخم علی حی و ممات ذوالفقار است به کف یا که صراط آی مردم به جمالش صلوات منکرش کو و بدخواهش کر ها علی بشر کیف بشر در جهان هرچه شود در بسته که بماند در دل بر بسته دل و شاه به حیدر بسته و خدا گفت خودش سربسته بی علی نیست من هیچ اثر ها علی بشر کیف بشر ذکر و دعا بود نبود بی علی ذکر و دعا بود نبود کعبه اصلا سر پا بود نبود دین و توحید کجا بود نبود و صدایی ز خدا بود سندش و صدای ز خدا بود و صدای ز خدا بود نبود شب معراج علی شد محور ها علی بشر کیف بشر شادی دل مولا و حضرت زهرا سلام الله علیها صلوات ختم فرمایید. اللهم صل علی محمد قتال العرب علی قد دو سه ختم شدیدیه ولی باز هم هر به نظر ما نه دو سه ختم از رشادت مولا بخونم براتون کیف کنید. بالاخره غرور و افتخار ما نسبت به مولا امیرالمومنین پدیدار بشه. قتال العرب علی قتال العرب یعنی کسی که خیلی از سرکشان عرب را با شمشیر خودش کشت. قتال العرب علی عین الله ناظر اسرائیل همیشه پیش
پیش پای تو حاضره کراری و دشمنت کراری و دشمنت هم این رو گواهی که تو میدون نرفتی حتی یک دفعه بازره داخل میدان که شد هیچ وقت بازره نیامد مولا امیرالمومنین کراری و دشمنت هم این رو گواهی که تو میدون نرفتی حتی یک دفعه بازره هی سر میزنی میفته تا میسر مرحبا خودش نفهمید که از رو پیکرش زدی کیسر از رو پیکرش زدی کیسر طوری رو زمین قدم میکوبی محکم میکوبی طوری رو زمین قدم میکوبی محکم میکوبی اداری قلعه خیبر رو به هم میکوبی اونا در فرارن تو با زلفقارت میری رو سردر قلعه و علم میکوبی میری رو سردر قلعه و علم میکوبی خیر الاوصیاء علی باب الله واسع سیره تو داره هم جاذبه و دافع سیره مولا امیرالمومنین اینطوری بود شخصی خیلی علاقه داشت به مولا امیرالمومنین به جرم دزدی گرفتنش پیش خود مولا بردن و اعتراف کرده دستش رو که قطع کردن به وسیله دستور خود مولا وقتی که آمد بیرون بهش گفتن ها تویی که دم از عشق مولا میزدی دیدی خود علی دستت رو برید گفت بازم عشق یا امیرالمومنین خیر الاوصیاء علی باب الله واسع سیره تو داره هر جاذبه و دافع هرگز پیش تو نشد حق الناسی پای ما از حد گذشتی اما در حفظ جامع مولا به خلافت از همه اولا میشه جایگاه تو فهمید از حدیث قدسی لولا واقف به علوم آسمونی اینم نشونی چی گفتی که سلون قبل ان تفقدونی در مناظره با علمای ادیان مگه میشه پاسخ سوالی و ندونی مگه میشه پاسخ سوالی و ندونی قاضی القضات علی وجه الله کامله تیر از پای تو کشیدن ما بین نافله از بدر و احد بگم یا صفین و خندقت یا از لیلة المبیت یا روز مباهله خالد یا علی ابن ابی طالب اگه گفته شه مقام تو میکنم همه توهی غالب از مدحت پر کتاب و سنت حب و که جنت کعبه سجده میکنه شباب
ای که بر غاصبین حق مولا امیرالمومنین سید رعایت کو، ای که بر غاصبین حق مولا امیرالمومنین تا روز قیامت لعنت. ما خیلی واضحش نکردیم. ایام عید الزهرا بالاخره ما باید براعتمون هم نشان بدیم و اعلام کنیم که ما اهل تولام هستیم، اهل تبرع هستیم. اگرچه تبرع رو اول گفتم بعد تبرع. ای که بر غاصبین حق مولا امیرالمؤمنین تا صبح قیامت لعنت. ای که بر قاتلین مادرمان حضرت زهرا تا صبح قیامت لعنت. تمام بغضمان میگیم یا مولا یا امیرالمؤمنین، ما شما رو دوست داریم که این بغض رو داریم نشان بدیم نسبت به دشمنان شما. یا مولا یا امیرالمؤمنین، ای که بر دشمنان شما، ای که بر منکران شما، ای که بر اونهایی که منکر خلافت و امامت فرزند شما امام زمان هستند تا صبح قیامت لعنت.